دوستا خوش آمدین در چینل برنامه آغاز نو. ما هستم عزیزالله نواز قدشم از طرف انجمن علمی و فرهنگی اجتماعی اماغ نو. یک برنامه در یاد بودی 25 سپتامبر روز قتل عام نسل کشی هزارها سرشته شده و در این برنامه سخنرانی و امیتر دراما پیش میشه. دکلمه شعر است و شمع افروزی است. در آخری برنامه دوستا این برنامه از خاطر ازی گرفته شده است و انجمن اجتماعی اماغ نو هم کوششی امی است که نو نسل را از تاریخی که گذشته بله مردمی از مو آگاه کنه. پس لحاظا ما از تمام شم گزارش منم که در ازی برنامه شرکت کنین و درباره تاریخ خود درباره تاریخ خودگون از ما و شما باید مو معلومات داشته باشیم و باید بفهمین که تاریخ قد از مو چی کارا را کده و چی ظلم و ستم بلی از مو مردم کده تا که تاریخ دوباره تکرار نشونه. و اصل مقصد اجتماعی انجمن فرهنگی اجتماعی اماغ نو هم امی است که میخوایم مردم را از تاریخش آگاه کنه تا که دوباره ایتر تاریخ بلی از سر از مو و شما تکرار نشونه. ناگفتنم نه، هر کس که تاریخ میخوانه یا هر کسی که در بخش تاریخ کار مونه، هر قومی که تاریخ خور میخوانه اونا از تاریخ خو عبرت میگیره و امو غلطیاره که در تاریخ کده بوده از خاطرش که در تاریخ مو شکست بالکده و هر قومی که شکست بالکده اونا تاریخ خوره از این خاطر میخوانه و معلومات حاصل منه تا که دوباره تاریخ در سرش تکرار نشنه. پس ما تمام شم را دعوت میدم در ازی برنامه 25 سپتامبر روز قتل عام و نسل کشی هزارها که برنامه گرفته شده در بسم الله شادیال و روز یکشنبه ساعت 9:33 بعد از ظهر. انشالله مو تمام چیم ده امید از شما سی تا که در ازی برنامه شما شرکت کنین و از تاریخ و از گذشته آگاه شنین. و السلام، وقتم خوش تا دیگه برنامه را. خدا حافظ.